امشب در 24 هشدار کم سابقه مدیر اطلاعات ملی آمریکا درباره تلاش‌های جمهوری اسلامی برای نفوذ در جامعه آمریکا و انتخابات این کشور. آوریل هینز میگه تهران با کمک فعالان مجازی به دنبال دامن زدن به اعتراضات غزه و کاهش اعتماد به نهادهای دموکراتیک در آمریکاست. آغاز اجلاس ناتو در واشنگتن با هدف تقویت بازدارندگی کشورهای عضو. وال استریت ژورنال میگه کاخ سفید اما نگران عملکرد بایدن در این اجلاسه. و واکنش سرد ایالات متحده به نتیجه انتخابات در ایران. آمریکا میگه تصمیم گیرنده رهبر جمهوری اسلامی و پزشکیان تغییری به وجود نمیاره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مدیر اطلاعات ملی آمریکا میگه حکومت ایران با هدف اختلاف در جامعه و کاهش اعتماد به نهادهای دموکراتیک میخواد با کمک فعالان فضای مجازی بر فضای اعتراضات جاری در آمریکا در مورد جنگ غزه و همینطور روند انتخابات در این کشور تاثیر بذاره. آوریل هینز گفته این افراد به دنبال دامن زدن به اعتراضات و حتی حمایت مالی از معترضانند. به گفته خانم هینز بعضی از آمریکایی‌هایی که در این اعتراضات شرکت می‌کنند یا با این کارزارها مرتبطند شاید ندونن که با یک دولت خارجی در ارتباطن و از برنامه اونها حمایت میکنن. شهرام خلدی استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل دانشگاه واترلو از آنتاریو و آرام اسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما هستند. با آقای خلدی شروع میکنم. چقدر واقعا به نظرتون جمهوری اسلامی در حد و اندازه‌ای هست که توان تاثیرگذاری معنادار در جامعه آمریکا به خصوص در فصل انتخابات داشته باشه؟ خدمتتون درود میفرستم جناب فرحزاد و جناب حسامی و همه مخاطبانتون. عرض کنم به حضورتون که خب جمهوری اسلامی این توانایی رو از خودش نشون داده. این اولین باری نیستش که خانم هینز یک همچین هشداری رو میدن. ظرف تقریبا میشه گفت 9 ماه گذشته شاید این سومین باری هست که خانم هینز و دیگر مقامات آمریکایی در مورد Active Measures Operation یا در واقع اقدامات فعال برای در واقع دیزینفورمیشن، برای سوء اطلاع رسانی در واقع افواه جامعه کنشگرانی که به خصوص خودشون رو به قول معروف کنشگران طرفدار صلح مینامند نشون داده. یک سازمان خیریه که در نیویورک فعالیت میکنه و بسیاری از این فعالان طرفدار فلسطینی رو حمایت میکنه و از قضا اتفاقا از راکفلر برادرز فاند هم پول گرفته، گفته میشه که در ارتباط با اینها قرار داره. حالا من نمیدونم که آیا بنیادهای دیگه و مراکز فرهنگی که به نوعی با جمهوری اسلامی فعال هستند و ما فعالیتشون رو در این انتخاباتی که برگزار شد برای جمهوری اسلامی در آمریکا و دولت ایالات متحده اجازه داد که این گروه ها فعالیت بکنن، به نوعی دیدیم و به نظر من این مش نمونه خرواره. من اشاره میکنم خیلی سریع به گزارشی که تایمز لندن و دیلی تلگراف در اکتبر و نوامبر گذشته درباره فعالیت سازمان‌های خیریه نیابتی جمهوری اسلامی برای در واقع تشدید وضعیت در بریتانیا انجام دادن. هجوم پلیس فدرال آلمان به مرکز اسلامی هامبورگ و نقشی که اونها اعلام کردن این مراکز بازی میکنن برای در واقع پراکندن پروپاگانداهای یهودی ستیزانه و نیز تحت عنوان البته حمایت از مردم غزه. بنابراین با توجه به تمام اینها و مقالاتی که از سال 2015 درباره فعالیت سایبری جمهوری اسلامی توی نشریه‌های آکادمیک منتشر شده، بقیه من نشون میده که اعلام خطری که خانم هاینز میکنن جدی هست و به نظر من ما نباید خیلی سیاه و سفید به قضیه نگاه بکنیم. جمهوری اسلامی، جناحایی در درون جمهوری اسلامی از اینکه آقای ترامپ رئیس جمهور بشه سود میبرن، جناحایی هم در جمهوری اسلامی از اینکه آقای بایدن بتونه رئیس جمهور بشه سود میبرن. بنابراین جمهوری اسلامی به نظر من برای هر دو سناریو خودش رو آماده کرده.
آقای حسامی، در این دنیای بسیار در هم تنیده جهانی شده اصلا چقدر ردیابی و متوقف کردن تلاش دولت‌های خارجی برای نفوذ در نه فقط ایالات متحده آمریکا، در نقاط مختلف دنیا ممکن هست با توجه به شبکه‌های اجتماعی؟ الزاما اینطور نیست که یک نفر یک چمدان اسکناس برداره بیاره در نیویورک به کسی تحویل بده. شما میتونید در تهران بشینید و کلی تاثیرگذار باشید، در مسکو بشینید و تاثیر بذارید، یا برعکس در واشنگتن بشینید و در تهران تاثیر بذارید. چقدر اصلا دولت‌ها میتونن ممانعت بکنن از نفوذهای این چنینی؟ کاملا. ببینید دنیای اینفورماتیک یا اینفورمیشن تکنولوژی و بعد این گلوبالیزیشن و جهانی شدن، این در واقع اینو در خودش داره، اینو با خودش میاره. یک ابزاری است که در واقع میتونید شما برای خیر یا برای شر استفاده کنید. من میخوام این نکته رو اشاره کنم. کاملا جلوگیری از این کاملا غیر ممکنه. حتی در خود آمریکا می اتفاق میفته. گروه‌های راست یا چپ یا تندرو یا حتی کلیساها از این در واقع نفوذی که دارن در سایبر سپیس، فضای مجازی، میتونن استفاده کنن که افکار عمومی رو سوق بدن به اونجایی که میخوان. یعنی شده این یک ابزار به اصطلاح کار، هم برای کشورها، هم برای NGO، هم برای IGO، دولت‌ها و غیر دولت‌ها، یعنی شبکه‌های اجتماعی. بحث اینجاست که این وقتی که این هشدار رو میدن این تازگی نداره، ولی مثل شدت و حدتش زیاد شده به خاطر غزه و به خاطر انتخابات. این در واقع نشون میده که اون جهاد تبیینی رو که ایران استفاده میکرد همیشه، که این جهاد تبیین یک جنگ تمام عیار غرب بر علیه ایران شروع کرده، جمهوری اسلامی شروع کرده، یک قسمتش بحث مجازی و تاثیر سبک زندگی و افکار عمومی و مخصوصا تحت تاثیر قرار دادن جواناست. وقتی که 7 اکتبر اتفاق افتاد و مسائلی که دیدید در دانشگاه آمریکا، کلمبیا، هاروارد، جورج واشنگتن، خب این خوراک بود برای جمهوری اسلامی. روزنامه‌های جمهوری اسلامی، رسانه‌های جمهوری اسلامی روز و شب این رو تبلیغ می‌کردن و استفاده ابزاری می‌کردن از این مسئله. جلوگیری هم واقعا هم که گفتید غیر ممکنه. چرا خوراکه؟ چون بهشون این در حقیقت نراتیو، این روایت رو میده که ببینید اعتراض همه جا هست، اعتراض سیاست آمریکا هست، مستضعفین در این مورد غزه دارن مورد ظلم قرار میگیرن، هیچ که ساکت نشده. ببینید اون که ما گفتیم درسته. یعنی در حقیقت از 6-7 ماه این روایت سازی رو ادامه میدن. الان هم که باز انتخابات هست میبینید که این تاثیر رو خواهند گذاشت. چین، روسیه، کشورهای دیگه، آمریکا در حقیقت از این ابزار استفاده میکنه. ولی متاسفانه یا خوشبختانه بایستی بگم ما هنوز قبول نکردیم که این در حقیقت جنگ تمام عیاری که وجود داره یا جنگ گرم نه سرد، یک قسمتش سایبر و دنیای مجازیه که ادامه خواهد داشت و مشکل هم از جلوگیری کردن از این. آقای خلی، چقدر فکر می‌کنید واقعا تلاش‌های جمهوری اسلامی برای حمایت از یک نامزد خاصه، یا بیشتر میخوان این موضوع غزه پررنگ باشه در افکار عمومی غرب به خصوص آمریکا، برای هم مصارف داخلی که نشون بدن ببینید ایده های ما در سراسر جهان خریدارانی داره، و هم برای نفوذ بیشتر در جوامع غربی؟ خب ببینید قربان، اینها در واقع بهره هایی که میبرن، یعنی در واقع اون عرض کنم به حضورتون کاست بنفیت اسسمنت یا تخمین هزینه و فایده رو با همدیگه دارن انجام میدن. خود ایران اینترنشنال چندین گزارش داده درباره گروه‌های سایبری جمهوری اسلامی، شرکت‌هایی که از خود ایران هم فعالیت میکنن و در خارج از ایران همکاری میکنن با دیگر فعالان به اصطلاح هکتیویست. حتی در یک مرحله بود که گزارش داده شد که از یک سری سرورهایی که در نیویورک هست استفاده میکنن. بنابراین در این وهله طبیعتاً مسئله غزه، طبیعتاً مسئله ضد اسرائیلی بودن یک مسئله هستش که ذات جمهوری اسلامی رو تعریف میکنه و آقای پزشکیان در یکی از اقداماتی که به عنوان رئیس جمهور منتخب انجام دادن این بود که با آقای حسن نصرالله تماس
تماس گرفتن. خب این مکاتبه، این اعلام وفاداری به آرمان فلسطین نشون دهنده این هستش که جمهوری اسلامی این رو یک حربه فشار خیلی مهمی برای فشار آوردن به دولت ایالات متحده آمریکا میدونه. و اگر برای مثال به اعتبار آمار مثلا احتمال 1 میلیونیوم قضیه آقای کورنل وست هم رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا میشدن، باز هم جمهوری اسلامی این سیاست رو ادامه میداد و من اسمش رو میگذارم سیاست زیر آتش سنگین، یعنی آتش سنگینی که جمهوری اسلامی از نظر سایبری، از نظر اطلاعاتی و از نظر نیروهای نیابتی سایبری و اطلاعاتیش در خارج از ایران، در آمریکا، در اروپای غربی علیه کشورهای اروپایی و آمریکایی در واقع در پیش گرفته و افزون بر اون جنگ نرم که جناب حسامی گفتن در منطقه انجامش میده و با این حمله گاز انباری همزمان همیشه تونسته این نتیجه داده. ما توی وهله‌های مختلف دیدیم نتیجه داده توی 40 سال گذشته امتیازاتی رو از غربی ها بگیره و الان هم که شما ملاحظه می‌فرمایید لابی و شبکه کارشناسان جمهوری اسلامی که ایران اینترنشنال گزارش بسیار مهم و مفصلی درباره‌شون منتشر کرد وارد فعالیت دارن میشن برای اینکه بگن که روایت اینجوری پزشکیان واقعا یک رئیس جمهور متفاوتی است. خامنه ای رو اصلاح طلب‌ها موفق شدن که در واقع قانع بکنن که یک سیاست نرمش قهرمانانه به اصطلاح در پیش بگیره و تبلیغ بکنن، البته از نظر اون گروه ها برای مثال برای آقای بایدن، اگر آقای بایدن و یا تیم آقای بایدن مثلا خانم هریس انتخاب بشن دیگه از نظر روابط دیپلماتیک سرزمین شیر و عسل خواهد شد. آقای حسامی به گمانم احتمالاً اگر از مسئولان جمهوری اسلامی بپرسید خواهند گفتش که چطور هستش که غربی‌ها تلاش میکنن نفوذ فرهنگی در ایران داشته باشند به واسطه شبکه‌های ماهواره‌ای، شبکه‌های اجتماعی، حمایت دولت آمریکا از پروژه‌های مثل استارلینک و VPN و نهادهای مثل صدای آمریکا، ولی چطور اشکال داره اگر ما تلاش بکنیم که نفوذ بکنیم در فرهنگ آمریکایی؟ بله، اون جنبه دفاعی جهاد تبیین این است که ماهواره و ساتلایت و عرضم به حضور VPN و اینترنت رو ضعیف کنن و ممنوع کنن و جریمه بزنن. جنبه تهاجمی جهاد تبیین این است که خب ما میتونیم از همون ابزارها استفاده کنیم و تحت تاثیر قرار بدیم، حالا یا انتخابات آمریکا یا اون گفتمانسازی و روایت پردازی که افکار عمومی رو مخصوصا در مورد غزه و مردم فلسطین که ممکنه نه تنها کشورهای منطقه رو در حقیقت ترغیب کنه که عادی سازی رابطه رو با با اسرائیل انجام ندن، مثلا اسرائیل و گالف استیت‌ها، این استفاده ابزاری رو کنن و فشار بذارن رو دولت‌های داخلی اینها که این تن در ندن. این در واقع این استفاده‌ای که دارن انجام میدن و میکنن جنبه تهاجمی اون مسئله جهاد تبیین هست و از این استفاده میکنن و این شما اول برنامه کاملا درست گفتید. خیلی مشکل میشه این رو در واقع جلوشو گرفت، به خاطری که مگری که ببندین اینترنت رو بکنین اینترنت داخلیش کنید، فشار رو بیارید پایین و VPN رو مثلا ممنوع کنید، اینا ابزارهایی که استفاده میکنن. خب در مقابل هم هست مارکت پلیس آف ایدیا، یعنی بازار عقاید و نظرها ممکنه اینقدر شلوغ بشه که بعد شما نتونید راست و دروغ بگید. همین مسئله راجع به ببینید واژه‌ای که وارد قاموس شده، قاموس فرهنگ زبون ما شده، مال اینفورمیشن، دیس اینفورمیشن، میس اینفورمیشن، همه اینا قال بر این است که این واقعیه. ممنونم از هر دوی شما. شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل دانشگاه واترلو از آنتاریو و آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما. اجلاس ناتو به میزبانی آمریکا در واشنگتن دی سی در حال برگزاری. سران کشورهای عضو با هدف گفتگو برای تقویت توان دفاعی و بازدارندگی این پیمان در واشنگتن دی سی گرد هم اومدن. این اجلاس 3 روزه در حالی برگزار میشه که دموکرات‌ها درباره توانایی بایدن بعد از مناظره او با ترامپ به شدت نگرانند. وال استریت ژورنال با انتشار مقاله‌ای در این باره نوشته عملکرد قوی بایدن در اجلاس ناتو میتونه به تقویت جایگاهش به عنوان نامزد دموکرات‌ها کمک کنه. کارشناسان در صحبت با وال استریت ژورنال گفتن بایدن در این 3 روز هیچ جایی بر اشتباه نداره و رهبران اروپایی و متحدان نزدیک آمریکا هر لغزش او رو علامت سوالی درباره توانایی رهبری و صلاحیتش تلقی می‌کنند.
همزمان وال استریت ژورنال در گزارش تحقیقی فاش کرده که مقامات ارشد کاخ سفید بیش از 1 سال تلاش کردند نشانه‌های سالخوردگی بایدن رو پنهان نگه دارن. این تلاش‌ها شامل مدیریت دقیق برنامه روزانه، محدود کردن کنفرانس‌های خبری و در مواردی رد پیشنهاد مصاحبه و سفر بوده. همکارم سمیرا قرایی از مقابل محل برگزاری نشست ناتو با ماست با جزئیات بیشتر در مورد نقشی که بایدن در این اجلاس میتونه بازی کنه. فردا روز نخست هست که نشست ناتو اینجا در ایالات متحده آغاز شده. روز گذشته، روز دوشنبه، آقای استولتنبرگ دبیرکل ناتو که از این سمت کناره‌گیری خواهد کرد، آقای روته نخست وزیر سابق هلند جایگزین او خواهد شد. او روز گذشته، روز دوشنبه، وارد واشنگتن شد، با لوید آستین وزیر دفاع ایالات متحده دیدار کرد. یک نشان شایستگی رو هم آقای آستین به او داد. به قبرستان ملی آرلینگتون رفت، اونجا حلقه گلی برای سربازان گمنام ایالات متحده گذاشت و منظور این است که این مراسم ها و این نشست به شکل غیر رسمی از روز گذشته آغاز شده. عصر دیروز بود که رفت به استادیوم واشنگتن نشنالز، در اونجا برای ادای دینی به بازی بیسبال ایالات متحده در ورزشگاهی که تیم محلی واشنگتن بازی میکنه اولین ضربه رو زد و اعلام کردند که این نشست آغاز شده. اهمیت این نشست مجزا از آنچه که روسیه داره در اوکراین انجام میده، حملات شدید و بی‌سابقه رو شاهد بودیم. به هر حال به نظر میرسید که اون خیلی بخواد بر نشست ناتو سایه بیافکنه. نشست مهمی هست، نشست سمبولیکی است. 75مین سال تولد ناتو رو دارن اینجا جشن میگیرن، جایی که محل تولد پیمان ناتو هست. ولی به نظر میرسه وضعیت جسمانی آقای بایدن و همه آنچه که ما در این 10 روز گذشته بیشتر در رسانه‌های ایالات متحده دیدیم بسیار سایه انداخته. یعنی گزارش‌های رسانه‌های آمریکایی رو اگر بخونید، نشست ناتو محلی شده برای محک سلامت جسمی آقای بایدن، سلامت ذهنی، شناختی و ادراکی آقای بایدن. روز جمعه خودش با تلویزیون NBC گفتگوی انجام داد، تاکید کرد روی ناتو و گفت هیچ کسی مثل من نتونسته سران ناتو رو کنار هم جمع بکنه. ما یادمون هست در دوران ترامپ وضعیت ناتو چگونه بود، تهدیدهایی که آقای ترامپ می‌کرد، این که میگفت ناتو یک پیمان منسوخ از مد افتاده است، تهدید کرده بود که ازش خارج بشه. آمدن بایدن و بعد هم اتفاقاتی که با روسیه و اوکراین افتاد به هر حال سبب شد که کشورهای عضو ناتو به هم نزدیک بشن. آقای بایدن معتقده که او به شخصه تونسته این کارو بکنه و به مصاحبه کننده از NBC میگه که نشست ناتو رو نگاه کنید و اونجا ببینید که من چقدر برای این کار آماده هستم. از سران کشورهای عضو ناتو بپرسید که من چقدر وارد هستم، چقدر میتونم شارپ و تند و تیز باشم. حالا گذشته از اون چیزی که خودش داره وعده و وعید میده، به هر حال با توجه به بحثایی که اینجا مطرحه، هر قدمی که بایدن بخواد برداره، هر کلمه‌ای که بخواد به زبون بیاره، زیر ذره بین هست که چقدر توانایی این رو داره که رهبری کشوری رو بر عهده داشته باشه که همه کشورهای عضو ناتو برای مقابله با پوتین دارن بهش نگاه میکنن. روز پنجشنبه قرار هست یک کنفرانس خبری انفرادی، یک سولو برگزار بکنه. تلپرومتری هم در کار نیست، خودش باید بتونه خبرنگاران رو مخاطب قرار بده، به سوالات اونها به شکل فی‌البداهه جواب بده. دیگه نوشته و کاغذی در کار نیست که آقای بایدن رو بخواد بهش کمک بکنه. پنجشنبه شب همچنین قراره که میزبان یک مهمانی شام باشه. سران کشورهای عضو ناتو و همسرانشون میرن کاخ سفید. وزیر خارجه ایالات متحده، وزیر دفاع هم هر کدوم شام‌های جداگانه‌ای دارند. حالا گذشته از اینکه چقدر بحث اوکراین الان مسئله باشه، عضویتش در ناتو، روسیه چه میکنه، پوتین چه میکنه، اینجا شده محلی برای اینکه ببینیم آقای بایدن چقدر سعی و سالمه و چقدر شایستگی این رو داره که فرمانده کل قوا باشه. ممنونم از تو سمیرا قرایی از محل اجلاس ناتو در واشنگتن دی سی با ما. شایان سمی، کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا با ماست. آقای سمی، حتما این گزارش وال استریت ژورنال رو خوندی. تکان دهنده است که تا چه اندازه اطرافیان آقای بایدن تلاش کردند که کهولت سن رو مخفی نگه دارن. تقریبا همه اقدامات او رو مدیریت کردن، چه بگو چه نگو، کجا برو، چطوری برو، چطوری نرو. ولی چقدر به نظرتون این در نهایت به ضرر دموکرات‌ها شده، اینکه مخفی کردن تا این اندازه وضعیت او رو؟
با درود به شما جناب فرزاد عزیز و مردم عزیز ایران. بایستی عرض بکنم این بسیار دشوار هست که بخوان دموکرات ها الان اون رو توجیه بکنن، برای اینکه ببینید همونجوری که بانو قرایی هم در گزارششون فرمودن، آقای بایدن قراره که هی میگه که من تمامی این توانمندی ها رو دارم، در عرصه بین المللی میتونم این کارها رو بکنم، همه اونها قبوله. اما ما در فارسی یک مثالی هم داریم، هیچ ماست فروشی نمیگه ماست من ترشه. هیچ کسی نمیاد خودش اعلام بکنه که چه ناتوانی هایی داره، ولی این در حداقل 12 تا 18 ماه گذشته به صورت وضوح معلوم بوده که آقای بایدن یک سری ناتوانی هایی داره. من نمیخوام بگم هر کسی که سن بالایی داره نمیتونه کارهایی رو انجام بده، اما در زمینه امور بین الملل و مملکت داری حداقل اون نیازمندی هست که سریع بتونن فکر بکنن، تصمیم گیری بکنن. ما ضمناً نباید فراموش بکنیم که رؤسای جمهور پیشین امریکا که هر کدومشون اگر 42 43 سال سنشون بوده وارد دفتر کار شدن، وقتی رفتن واقعا به صورت یک پیرمرد فرتوت از کاخ سفید بیرون رفتن. چقدر فکر میکنید که آقای بایدن میتونه از این اجلاس ناتو استفاده بکنه برای یک بازگشت دوباره به عرصه انتخابات؟ ببینید، من فکر میکنم که اجلاس ناتو، اون جلسه‌ای که فقط خود سران هستند از یک طرف، و حتی مهمتر از اون کنفرانس خبری روز پنجشنبه بعد از ظهر یک حالت ماندن یا رفتن برای آقای بایدن ایجاد خواهد کرد. ایشون اگر در اونجا نتونه از پس خبرنگارا، به ویژه خبرنگارهایی که ممکنه با کاخ سفید یه مقداری زاویه داشته باشن، مثل آقای پیتر دوسی از فاکس نیوز، مثل نیوز نیشن، اگر نتونه یا حتی خود وال استریت جورنال، اگر نتونه از پس اونها درست در بیاد، یا همون تشتت افکاری که در روز مناظره با آقای ترامپ از خودش به نمایش گذاشت، واقعا من فکر میکنم که اونجا موقعیتی هست که دیگه میگن به اصطلاح صد شکسته، و بزرگان حزب دموکرات به ایشون توصیه میکنند که اگر از ریاست جمهوری الان کناره‌گیری نمی‌کنی، حداقل از کاندیداتوری ریاست جمهوری کناره‌گیری کن که ما بتونیم حداقل جلوی ضرر رو بگیریم. برای اینکه دموکرات‌ها فقط نگران ریاست جمهوری نیستند، دموکرات‌ها نگران این هستند که اگر مجلس سنا رو از دست بدن، بعد اون یک بازه زمانی 10 ساله ایجاد میکنه که دیگه میتونه حتی اگر آقای ترامپ مجدداً برگرده، سه تا قضات باقی مانده دیوان عالی کشور که لیبرال هستن، اونها رو هم میتونه جایگزین بکنه و بعد دیگه هیچ راه فراری یا هیچ راه نفسی برای دموکرات ها باقی نمیمونه. پس من فکر میکنم روز پنجشنبه برای آقای بایدن و برای تیم درجه یکش که تا الان اینقدر مستمر پشت سر ایشون وایسادن، روز بسیار سرنوشت سازی هست. یک لغزش مساوی است با کنار گذاشته شدن ایشون. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از واشنگتن دی سی با ما. ممنون. در ادامه واکنش‌ها به انتخاب پزشکیان به عنوان رئیس جمهوری ایران، شماری از کارشناسان در آمریکا میگن انتظار نمیره رفتار ایران با فردی که خودش رو اصلاح طلب میدونه اما دین سالاری استبدادی رو به چالش نمیکشه تغییر کنه. این دیدگاه در حالیه که دیروز سخنگوی شورای امنیت ملی آمریکا تاکید کرده واشنگتن به دنبال از سرگیری مذاکرات هسته‌ای با تهران نیست و سخنگوی وزارت خارجه آمریکا هم گفت انتظار نداره تغییری در سیاست‌های ایران وارد بشه، چرا که به گفته او خامنه‌ای تصمیم گیرنده اصلیه. آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، به نظر نمیاد که آمریکایی‌ها خیلی نگاه مثبتی داشته باشن که با دولت جدید در ایران تغییر معناداری صورت بگیره. ببین، از صحبت‌های جان کربی که دیروز در کاخ سفید مطرح شد، در بخشی از کنفرانس خبری کاخ سفید در مورد پزشکیان ازش پرسیدند و آیا اینکه جمهوری اسلامی و آمریکا وارد مذاکرات هسته‌ای خواهند شد به زودی، آقای کربی به وضوح توضیح داد که تا وقتی جمهوری اسلامی قرار است که از نیروهای نیابتی حمایت بکند، در منطقه نامه بزنند به حسن نصرالله خواهان نابودی اسرائیل بشن، پهپادهای انتحاری بدهند، روسیه علیه مردم اوکراین استفاده کند، به حوثی‌ها موشک بدهند،
کشتیرانی بین‌المللی رو هدف قرار بدن و چه یک لیست بلند بالایی. تا وقتی که جمهوری اسلامی رفتارش رو عوض نکنه، امریکایی‌ها هم احساس نمی‌کنن که دلیلی داشته باشد که بخواد به سر میز مذاکره با جمهوری اسلامی برگردن. اینو بگذارید کنار اون اوایلی که آقای بایدن آمده بود به کاخ سفید که اصلا تمام بخش‌های وزارت خارجه و کاخ سفید اون اوایل راجع به اینکه چقدر تحریم ها سیاست اشتباهی است و چگونه جمهوری اسلامی رو در یک موقعیتی قرار داده است که اونها خیلی اگریسیو تر بشن و این سیاست های دولت ترامپ همه اشتباه بوده است، ما حالا میایم همه چیز رو عوض میکنیم و 2 سال و نیم 3 سال ما گوش کردیم. الان نه تنها ذره ای از اون سیاست ها عوض نشده است و که تقریبا همون هایی رو دارن تکرار میکنن که دولت ترامپ هم میگفت. دولت ترامپ هم میگفت ما نمیخوایم به جمهوری اسلامی یک حسی بدیم که فکر کنن که قراره واسه کارهای بدشون پاداش بگیرن. حالا هم این داستان میخوان در مورد جمهوری اسلامی در زمان پزشکیان اجرا بکنن. امروز من با چند سناتور صحبت کردم. امروز روزی بود که به شدت سناتورهای دموکرات واقعا فرار میکردن از دست خبرنگارا، به خاطر که همه داشتن راجع به آقای بایدن میپرسیدن، مسابقه 2 سرعت میدادن سناتورهای دموکرات. بعضیاشون از دیدن من خیلی خوشحال میشدن چون میتونستن حداقل جواب بدن راجع به ایران و راجع به آقای بایدن صحبت نکنن. یکی از این افراد سناتور جان فدرمن بود از ایالت پنسیلوانیا. از در مورد پزشکیان ازش پرسیدم، به من چنین گفت: تبریک برای اینکه خواهان نابودی اسرائیل شده. فکر میکنم همچین چیزی دربارش خود به نظرم پیشرو میاد. آرش دیگه چه میگم؟ در واقع مطلقی بود که شنیدید آقای فترمن به پزشکیان گفت با توجه به اینکه خواهان نابودی اسرائیل شده به نظر خیلی اصلاح طلب میآید. ولی امروز با جمهوری خواهان من صحبت کردم، خیلی کوتاه با سناتور جون یرد حرف زدم. ایشون گفت همون نامه‌ای که فرستاده است خودش نشانگر این است که ایشون چقدر اصلاح طلب میتونه باشه. با سناتور کاپیتو صحبت کردم. خانم سناتور کاپیتو جزء الان اعضای هیئت مرکزی کمیته حزب جمهوری خواه هست. ایشون گفت داستان سوریه رو توضیح داد، اینکه الان چقدر نیروهای اسرائیلی و نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در سوریه درگیر هستن، اینکه چگونه اسرائیل داره سعی میکنه جلوی فرستادن سلاح‌های ایرانی رو بگیرد به سمت حزب الله، اینکه مدت هاست حزب الله از طرف جمهوری اسلامی تحریک میشود برای که حمله کند به خاک اسرائیل. داستان نامه‌ای که پزشکیان فرستاده است به سید حسن نصرالله و این ایده که الان مدت هاست خانم مورگان اورتگاس هم من چند وقت پیشون باشون صحبت کردم از حزب جمهوری خواه، این یک جمله همشون به من میگوین جمهوری خواهان: افسانه اصلاح طلب جمهوری اسلامی مرده است. در آمریکا هم حتی دیگر خریدار ندارد. حتی شبکه‌هایی مثل MSNBC که واقعا فقط میروند دنبال یک دست از کارشناسانی که به جمهوری اسلامی فوق‌العاده نزدیک هستند و نظرات کاملا مغرضانه و غلطی میدهند به این رسانه‌ها. برخی از این خبرنگاران وقتی باشون صحبت میکنم، این که حالا شما انتخاب میکنید چه کسی رو بیارید، خب حق شبکه است، اما در واقع بینندگان و شنوندگان خودتون رو گمراه میکنید وقتی میارید کسی که میگوید پزشکیان میتواند چنان و چنین بکند و تغییراتی به وجود بیارد. پزشکیان زیر انگشت علی خامنه ای است. اصلا دلیل انتخابش به نظر میاد این باشد که هیچ قدرتی از خودش ندارد. به قول آقای آقایی امروز میگفت در برنامه نیوشا سارمی دکترین نهج البلاغه دارد. با این حرفا شما در حداقل حتی در میشه گفت در کنگره آمریکا در بین افرادی که تا حالا فکر میکردن امیدی هم وجود داشته باشد برای تغییر، با آمدن پزشکیان حتی اون افراد هم به نظر میاد میخندند و متلک میندازن به حکومت جمهوری اسلامی. ممنونم از سوارش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. در حالی که حزب کارگر بریتانیا در آستانه انتخابات وعده داد برای تحقق هدف تروریستی اعلام کردن سپاه پاسداران قانون رو اصلاح میکنه، گاردین در گزارش اختصاصی نوشته انتظار نمیره حزب کارگر که حالا در انتخابات بریتانیا پیروز شده در این مورد عجله کنه. بر اساس این گزارش مشاوران وزارت خارجه بریتانیا هشدار میدن چنین اقدامی پیامدهای غیرقابل پیش بینی برای روابط بریتانیا و جمهوری اسلامی داره. گاردین میگه حزب کارگر احتمالاً به جای تروریستی اعلام کردن سپاه روی دسته‌بندی
دستبندی جدیدی برای تروریسم تحت حمایت دولت تمرکز میکنه. گاردین نوشته وزیر خارجه جدید بریتانیا در حال بررسی اصلاحیه‌ای برای قانونه که به دولت اجازه میده محدودیت‌هایی علیه فعالیت سازمان‌های مرتبط با دولت مثل سپاه ایجاد کنه، اما این روند زمان بره. کامران متین استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون و شهرام تبری روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از لندن با ماست. خانم تبری، چه هست نگرانیشون به نظرتون که اینقدر محتاطانه در این مورد عمل میکنن؟ ببینید، من از روز اول پیش بینیم این بودش که با انتخاب آقای پزشکیان اینها یک روند به اصطلاح صبر و مشاهده در پیش خواهند داشت برای مدتی تا بتونن ثابت بکنن که با انتخاب آقای پزشکیان هیچ تغییری ایجاد نمیشه. میدونید اینا نمیتونن از پیش بگن که نه، با وجودی که ممکنه بدونن و میدونن، ولی نمیتونن از پیش بگن که خب هیچ تغییری انجام نمیگیره، باید صبر بکنن. بنابراین این موضوع قدری به تعویق میفته. از طرف دیگه آقای دیوید لمی گفتش که و درستم بود، ما این رو میدونستیم که قانون 2000 تروریسم اجازه نمیده که بخشی از یک دولت رو تحریم بکنن و سپاه پاسداران رو بخشی از دولت جمهوری اسلامی میدونن. بنابراین آقای دیوید لمی گفته ما باید سعی کنیم که این قانون رو ترمیم کنیم تا بعد بتونیم این کار رو انجام بدیم در صورت لزوم. ولی با تمام این احوال من معتقد هستم که یعنی اینطور برداشت من هست که سیاست بریتانیا خیلی همسو با سیاست آمریکا و اروپا است، سیاست خارجی این کشور، و این یک تصمیمیه که به طور تلویحی یک تصمیمیه که همه با هم به این نتیجه خواهند رسید. بنابراین من فکر میکنم باید یه مدتی منتظر باشیم تا این اتفاق بیفته. در این حال مسئله دیگه‌ای که برای بریتانیا مهمه و برای آمریکا مهمه اینه که بریتانیا با ایران یک رابطه به هر حال حداقلی داره و اگر سپاه رو در لیست تروریستی بذاره این رابطه کوچیک هم قطع میشه و دولت آمریکا نمیخواد که اینطور بشه، برای اینکه میخوان به هر حال یک دستی داشته باشن در اونجا. نکته دیگه‌ای که در این رابطه مهم هستش اینه که و خب کسانی که فعالان سیاسی اپوزیسیون که نامه می‌نویسن، دیدار میکنن، لابی میکنن دولت رو، خواهند گفت که بدون اینکه سپاه تروریستی خونده بشه فعالیت‌های مالی سپاه رو در این کشور و پولشویی‌هاش رو نمیشه متوقف کرد. بنابراین اصرار و از سوی لابی‌های اپوزیسیون و کسانی که با حزب کارگر به هر حال ارتباطی دارن این رو تشدید میکنه، یعنی تشویق میکنه آقای دیوید لمی و آقای کیر استارمر رو که این کارو این پروژه رو هر چه زودتر به سرانجام برسونن. به هر حال این برداشت من و خوانش من هستش از این موضوع، ولی خب باید دید که چطور میشه. البته هنوز در شرایط کنونی مثلا آقای دیوید لمی گفت من تمام این مسائل رو دنبال کردم، انتخابات ایران رو، و میدونه که آقای پزشکیان نامه نوشته به حسن نصرالله رهبر حزب الله و گفته که ما جلوی اسرائیل رو میگیریم. بعد هم آقای پزشکیان گفته ما قرارداد با روسیه رو به هر چه زودتر تصویب میکنیم و تمدید میکنیم. خب اینا همه نشانه های غیر مطلوب برای کشور بریتانیا و برای سایر کشورهای غربی محسوب میشه و من فکر میکنم که این سر و صداها به هر حال در یه جایی تاثیر میکنه تصمیماری رو که باید گرفته بشه و آقای کیر استارمر موظفه به اون قولی که در منیفست انتخاباتیش داده یا در اون برنامه انتخاباتیش قبل از انتخابات داده، موظفه که به هر حال به اون متعهد باشه. اگر متعهد نباشه خب بقیه سر و صدا میکنن و همونطور که گفتم ایرونیا میرن لابی میکنن، نماینده های دیگر رو میبینن. شما خودتون اطلاع دارید که در سالهایی که حزب کارگر در اپوزیسیون بود مرتب
ایرانی ها تماس داشتن با نمایندگان مجلس از این حزب، با نمایندگان مجلس از حزب محافظه‌کار، همینطور حزب لیبرال دموکرات همینطور، و همه قول میدادن که به هر حال یک کاری در این زمینه انجام بدن. حالا موقعش رسیده و من فکر میکنم اپوزیسیون ایران حزب کارگر رو، یعنی دولت حزب کارگری رو موظف و متعهد خواهد دونست در این مورد. آقای متین، این موضوع رو 2 هفته پیش هم طبیعتا حزب کارگر میدونست. به نظرتون چرا وعده های این چنینی دادن اگر نمیتونستن عملی کنن؟ بله، البته توضیحات خانم تبری خیلی جامع بود، من خیلی چیز زیادی نمیتونم بهش اضافه بکنم، ولی 2 مسئله یا شاید 3 مسئله هست که تاثیر اصلی رو داشت. یکیش این که طبق قانون فعلی که خانم تبری هم اشاره کردن، نهادهای دولتی یا دولت‌ها در ذیل به اصطلاح قانون مبارزه با تروریسم بریتانیا قرار نمیگیرن و برای اینکه یک روند قانونی طی بشه این باید در مجلس در واقع تغییر داده بشه این قانون. با توجه به اکثریت بسیار بزرگ حزب کارگر من فکر نمی‌کنم در این مشکلی داشته باشن، ولی خب انتخاب پزشکیان از یک سو و انتخابات پیش رو در آمریکا هم تاثیر دارن، هر دوشون رو اینکه حزب کارگر، دولت حزب کارگر چه موضعی رو انتخاب خواهد کرد. در مورد آقای پزشکیان خب حداقل اصلاح طلبان خودشون اون رو به خودشون منتسب میکنن، هرچند خودش ادعای اصلاح طلبی نداره، ولی به هر حال لابی جمهوری اسلامی در بیرون از کشور از همون روز انتخابات شروع کردن که این ایده رو القا بکنن به افکار غربی که به هر حال یک دولت اصلاح طلب هست که مایل هست روابطش رو عادی بکنه با غرب، برنامه هسته‌ای رو کند بکنه سرعتش رو. همه اینا بالاخره تحدی یک سیاست انتظار رو برای یک دوره چند ماه حداقل معقول‌تر برای دولت حزب کارگر در آورده. در این حال خب حتما میخوان ببینن که انتخابات آمریکا هم چه خواهد شد، چون موضع آقای بایدن و آقای ترامپ میدونید که خیلی متفاوت هست در رابطه با مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی. اگر آقای ترامپ انتخاب بشن و همون به اصطلاح سیاست فشار حداکثری رو بخوان از سر بگیرن، احتمالاً فشار روی دولت حزب کارگر هم در این رابطه زیادتر خواهد شد، با توجه به اینکه سیاست خارجی بریتانیا به خصوص در مسائل خاورمیانه خب خیلی متأثر از روابط آمریکا است به دلیل روابط خاصی که بین دو کشور هست. اما خب همزمان حرکات مشابهی در اروپا هم در حال شکل گرفتن بوده و هست. مثلا در آلمان دولت جدید فرانسه شاید مواضع متفاوتی اتخاذ بکنه. همه این در واقع دینامیسم ها خب بر هم متأثر هستن و روی دولت حزب کارگر حتما تاثیر میذارن، ولی من فکر میکنم همین حداقل خوشبینی اولیه‌شون که من مطمئنم به احتمال زیاد اشتباه از لب در خواهد اومد در رابطه با دولت آقای پزشکیان هست که در واقع این سیاست رو اتخاذ میکنه حزب کارگر در این مقطع، هرچند میدونن که سیاست خارجی جمهوری اسلامی به خصوص در مسئله هسته‌ای واقعا از سوی ریاست جمهوری تدوین نمیشه که تغییری بکنه با آقای پزشکیان. خانم تبری، اگه واقعا بر اساس انتخاب پزشکیان ولی این توقف موقتی داره صورت میگیره، بنابراین برای جمهوری اسلامی یک جورایی جواب داده دیگه، اینطور نیست؟ برای اینکه در بدترین حالت حداقل یک مکسی غربی ها خواهد کرد تا ببینن چه میشه. کاملا درسته. من فکر میکنم حتی این سوالی که کردید از آقای دکتر متین که چرا پس قبل از انتخاب شدن این وعده رو دادن، چون حزب کارگر میدونست که انتخاب میشه، این واضح بود برای همه، و اینکه چرا این وعده رو دادن این خودش یه هشداری بود به ایران به نظر من. یعنی میخواستن بگن حواست باشه ما اومدیم ممکنه که در روی همون پاشنه نچرخه. ولی خب این به هر حال مذاکرات هنوز در عمان مذاکرات در جریان هستش، باید منتظر اینها بشن. همونطور که آقای متین هم اشاره کردن، منم از اول گفتم، من فکر میکنم یک سیاست صبر و مشاهده کوتاه مدت در پیش هستش و این موضوع با اگر آقای ترامپ انتخاب بشه که خب مسئله ممکنه تغییراتی کنه، اگرچه که من نسبت به تصمیمات آقای ترامپ خیلی خوشبین نیستم، چون اون زیاد نمیشه روش حساب کرد به هر حال که چه کار خواهد کرد، ولی فکر میکنم که آقای کرستارمر میخواد و آقای دیوید لمی وزیر خارجهش میخوان که جمهوری اسلامی رو تا حدی مهار کنند. بیشتر از این نمیخوان سیاست قدیم رو دنبال بکنن به نظر من. و بعدم مهمتر از همه لابی که به هر حال ما این در
در انگلیس و در دنیا کمک بکنه به این جریان، برای اینکه اونها گوش میکنن به مردم و مردم و کسانی که در این کشور هستن، در بریتانیا هستن، تاثیر دارن میگذارن روی رای دهندگان و روی کسانی که بریتانیایی که میتونن دولت خودشون رو پاسخگو کنن به این مسئله. بعد هم لابی جمهوری اسلامی نایا کنم دونم مالیزم و غیر و ذالک تا حد زیادی بی‌اعتبار شده. بنابراین احتمال اینکه دولت کارگری به این طرف گوش بکنه خیلی بیشتره. سپاسگزارم. ممنونم از شما. شهران تبری، روزنامه‌نگار، تحلیلگر سیاسی و کامران متین، استاد روابط بین‌الملل. سازمان عفو بین‌الملل در یک فراخوان درباره خطر فزاینده اعدام احمدرضا جلالی، پژوهشگر ایرانی سوئدی زندانی در ایران، هشدار داده. عفو بین‌الملل با اشاره به روند ناعادلانه دادرسی و محکومیت جلالی خواهان لغو فوری حکم اعدام و آزادی او شده. این سازمان تاکید کرده که مقامات جمهوری اسلامی باید جلالی را فوراً تحت مراقبت‌های پزشکی قرار بدن و از هر گونه آزار و اذیت بیشتر او جلوگیری کنند. طبق گزارش‌ها وضعیت جسمانی این پزشک و پژوهشگر ایرانی سوئدی به دلیل عدم دسترسی به مراقبت‌های پزشکی و اعتصاب غذا به شدت وخیمه. بیدا مهرانیا، همسر احمدرضا جلالی زندانی در ایران از سوئد، با ماست. خانم مهرانیا، پیش از هر چیز در مورد آخرین وضعیت او چه می‌دونید؟ آخرین تماس با او کی بوده؟ بله، تقریبا 2 روز پیش بود که احمدرضا تماس گرفتن و همونطور که میدونید وقتی که دولت سوئد در این تبادلی که صورت گرفت و احمدرضا رو جا گذاشت و احمدرضا چاره‌ای جز اعتصاب غذا نداشت، ولی 8 روز بیشتر نتونست دوام بیاره، برای اینکه در پی اعتصابات غذایی طولانی که داشت وزنش کم شده بود و اینکه فشار خونش و ضربان قلبش خیلی پایین هستش و واقعا خطرناک هستش این ضربان نبض پایینی رو که داره و در این حال حالت پوست و استخوان پیدا کرده بعد این همه اعتصابات غذایی که داشته و به خاطر همین هستش که مجبور شد اعتصاب غذاش رو بشکنه با اصراری که ما کردیم، به خاطر اینکه واقعا جونش در خطر بوده و عفو بین‌الملل به خاطر این بیانیه رو داده، به خاطر اینکه احمدرضا دستگیر به صورت خودسرانه دستگیر شده بود طبق گزارش سازمان ملل ارائه داده بود و از طرف دیگر به خاطر اینکه چندین بار در پی اینکه دادگاه اسدالله اسدی بود احمدرضا رو 5 ماه به انفرادی انتقال دادن و دادگاه نوری بودش، تهدید به اعدامش کردن، 2 هفته انتقالش دادن به انفرادی و تهدید به مرگش کردن و چندین بار یک انسان رو تا پای چوبه اعدام کشوندن و این تهدیدها یک شکنجه روحی و جسمی مضاعفی هست که بهش در طی 8 سال و 3 ماه وارد شده. به خاطر همین هستش که عفو بین‌الملل به دولت ایران اشاره کرده و ازش خواسته که آزادش بکنن و همونطوری که میدونید وکیل احمدرضا درخواست اعاده دادرسی داده تقریبا نزدیک 3 سال قبل، ولی پرونده احمدرضا بایگانی شده. نه دولت ایران میخواد پرونده احمدرضا رو بررسی بکنه، از طرف دیگر در این تبادلی که بود اجازه نداده که شامل این تبادل بشه و واقعا به خاطر همین جونش واقعا در خطر هست. هر آن ممکن هستش که اتفاقی براش بیفته یا اینکه متاسفانه زیر این فشارهای روحی جسمی و مشکلات که به خاطر اعتصابات غذایی طولانی داشته بخواد جونش در خطر بیفته یا اینکه حکم اعدام اجرا بشه. خانم مهرانی، اگه کوتاه بفرمایید پاسخ دولت سوئد چه بوده وقتی بهشون گفتید چرا او رو در فهرست تبادل قرار ندادن؟ دولت سوئد گفتن ما هر کاری تونستیم انجام دادیم، ولی متاسفانه دولت ایران قبول نکرده که شامل این تبادل بشه و من ازشون پرسیدم که چرا شما اجازه دادید که کسی مثل نوری رو در موردش صحبت بشه ولی شما توان اینو نداشتین در مورد یک انسان بیگناه که 8 سال زیر حکم اعدام هستش بخوان صحبت بکنید. من این سوال رو کردم ولی دولت سوئد میدونستش که جواب قانع کننده به من ندادن و واقعا در قبال شهروندانشون باید بیشتر از این تلاش میکردن، ولی دولت سوئد واقعا کوتاهی کرده فکر میکنم. خیلی کوتاه اگر بفرمایید زیر 1 دقیقه، چقدر امیدوارید که در ماهای پیش رو آزاد کنن؟
من تمام تلاشم رو میکنم. الان من بروکسل هستم و با اعضای پارلمان اروپا دیدار خواهم کرد و اینکه دولت سوئد را مجبور خواهم کرد که هر کاری بخوان انجام بدن و از طرف دیگه و از دولت ایران میخوام که به این گروگانگیری پایان بدن و با تشکیل دولت جدید احمد رضا رو آزاد بکنن، چون واقعا جونش در خطر است. ممنونم از شما. ویدا مهرانیا، همسر احمد رضا جلالی زندانی در ایران از سوئد با ما. و ممنونم از شما که ما رو در برنامه 24 امشب هم همراهی کردید. تا برنامه بعدی، بدرود.